که چوپونایی که قبلا توی مناطق می اومدیم دیده مثلا ما چی جمع میکنیم، سنگ جمع میکنیم، علاقه‌مند شده گفته منم جمع کنم. ببین سنگاشون رو همین تپه. با سلام خدمت همراهان کوکستان. امروز بعد از بارون چند روزه اومدیم شکار سنگ. معمولا با جابجایی سنگ هایی که عوامل فرسایشیش که آب هستش سنگ های تازه میاد بیرون. یک دونه سنگ سلیمانی رودخونه ای. سنگ های معمولا توی اندازه برای نگین خوبه نمو جان. برای این اندازه که مثلا یه دونه نگینی چیزی ازش در بیاد کیفیت خوبی داره، سلیمانی، و برای نگین خوبه. اهمیت سنگ ها برای چی هستش؟ اصلا به چه سنگ های قیمتی اطلاق میشه و برای چی باید اصلا سنگ ها رو جمع‌آوری سنگ ها برای چی هستش؟ یکی از مواردش اعتقادات هستش که یعنی مثلا توی یک آیینی هستش اعتقاد بر این است که مثلا این سنگ این هستش. یکیش جنبه زیبایی همونجان داشته باشه. مبحث زیبایی در مورد سنگ های هستش که مثلا یک سنگ زیبا باشه، مثلا سنگ فیروزه یا شجر و امثال اینا که سنگ های زیبا هستن. بیان اینجا همونجان که یک تیکه شجر پاییزه ای که دیگه شکستم هستش. معمولا تو رودخونه ها سنگ ها فرتاشی خزه ای هستش، یه تیکه خزه ای. خب سنگو بذاریم ادامه بدیم مبحثو. آینی بود، یکی جنبه زیبایی داره، جنبه زیبایی مسئله هستش. این هم یه تیکه خزه سیاه است. جنبه آینی داره، مثلا توی آیین و مذهب خاصی ازش استفاده میشه و یکی هم که به خاطر زیباییش هستش که از اون سنگ استفاده میشه. و یکی جنبهش هم هستش که مذهبی هستش. مثلا توی یک مذهب خاص به یک سنگ توجه زیادی شده و ازش سنگ تعریف شده و بر همون اعتقاد استفاده میکنن از اون سنگ. به چه سنگ‌های ما میگیم همونجان سنگ‌های قیمتی؟ سنگ‌هایی که از لحاظ شکل ظاهری، رنگ و کیفیت و استحکام همونجان با سنگ‌های دیگه تفاوت داشته باشن. یکی هم که کمیاب باشن. کمیاب بودنش اون سنگ بر قیمت سنگ خیلی تأثیر گذاره. که یک سنگ مثلا شما ببینید یک سنگ فوق‌العاده کمیابه، مثلا انواع الماس‌ها، زمرد سبز و انواع دیگه که سنگ‌های کمیابتر یعنی نسبت به بقیه. چه سنگ‌های اینا قیمتی هستن، مثل الماس، زمرد و سنگ‌های که دیگه نادرن تو طبیعت، مثلا والا شاب سنگ‌ها که حالا جز سنگ‌های زمینی نیستن. این هم یه تیکه عقیق هستش، عقیق سلیمانی هستش. اینجاشو بگی که سلیمانیش اینجا مشخص بشه خود تو دست. و دیگه که استحکام و رنگ زیبایی داشته باشه. شما یک کانی مثل ژیپس، یک ژیپس مثلا که درجه سختیش 2 هستش، درجه سختی پایینی داره، درست نور رد میکنه همونجان، خیلی هم شفافه، ولی نمیشه اینو جز کانی های مثلا نیمه قیمتی هم حتی محسوب کرد، چون درجه سختی خیلی کمی داره. مگه با مواردی مثلا پوششش بدن که کسایی که مثلا بخوان حتما باید از کانی ژیپس استفاده کنن، که مثلا سنگ ماه تولدشون هستش، کانی ژیپس، اینا مثلا باید با چیزی پوشش داده بشن. ولی سنگ‌هایی هستن مثل الماس، زمرد، بریلیان و اینا که اینا اصلا احتیاج به پوشش خودشون اینقدر سختن که هرچی هم سنگ سخت‌تر باشه جلاپذیری سنگ همونجا بهتر هستی. شما الان عقیق‌ها رو می‌بینین، تو یک سنگ‌های هستش که عقیق جز سنگ‌های نیمه قیمتی هستش همونجا. یک سنگ رو می‌بینین که درجه سختی سنگ بالاتر. بیان اینجا همونجا، این شجر است همونجا، نه این شجر منظر است. سبک و سنگم بکنم نگه داخل، این که همین روی زمین بود برعکس.
این اتفاقا ارزش برداشتن داره چون منظرش خیلی خب اینو بداریم اینجا. آره از راه برگشت اینجا رد شدیم برش میدم. خب عقیقا کلا خودشون چندین از درجه سختی 6 تا 7 عقیقایی که درجه سختیش بالاتر هستن جلاپذیری بهتری دارن. شما یک جا هستش دم دستگاه امتحان میکنی این سنگ کربنات کلسیم هستش. بیان یک از سنگا که این سنگ هم کربنات کلسیم هستش، اینم کربنات کلسیم، این حاوی خود ناخالصی، هر دو کربنات کلسیم هستن، هر دو سنگ پای آهکن. این هم یه نوع سنگ رسوبی همونجا. بارگذاری تو نحوه در زمان رسوب گذاری در بارگذاری متفاوت. بیان اینجا این سنگا چطور در میان. این با رود بعدی یا دو رود بعدی که مثلا بزنه در خواهد اومد. این کوارس هستش، کوارس شجر داره. این سنگا مثلا فرسایش خودش که کم کم باعث میشه که این سنگا بیاد از سبکوی کوله رو بذارم. سنگ بسیار تو خب سنگ میبینه احتیاج به تست داره. شجره نه؟ آره شجر خذه‌ای هستش. یادم باشه که بعدا در مورد این شجران یادم بنداز که صحبت کنم چرا بهش گفتیم خزه. یکی میگیم دریایی، یکی میگیم شجر. با سنگایی که مثل عقیق که جزء سنگای نیمه قیمتی هستش عمو جان، اینایی که بیان اینجا، این یه عقیق کبوده آبدار خوب. خب بریم بذاریم اینجا. هر چی سنگ درجه سختیش بالاتر باشه موقع جلاپذیری سطح سنگ صافتر در میاد، لب پریدگی تو سنگا کمتر هستش. الان عقیقایی که تو خراسان استخراج میشه درجه سختیش متفاوته. یه جای میبینید درجه سختی عقیق رو 5.5 مثلا خیلی ساده با تیغ بریده میشه، جلاپذیریش هم کمتره. همونجا من خودم تست کردم جلاپذیریش کمتره. یه جای هست که در عقیقش درجه سختی بالایی داره، موقعی که شما سنگو برش میزنین اصلا با تیغ مبارزه میکنه، با تیغ سختبر مبارزه میکنه، به سختی میتونه سنگو ببره. این سنگا یعنی با سنباده 1000 به جلای کامل و کامل میرسن همونجا. بسیار بعد روش هم که سطح روش هم که نگاه میکنی جلای آینه‌ای گرفته، بسیار خوش جلا هستش. ولی سنگایی که درجه سختی کمتری دارن جلاپذیریشون سخت‌تره، هی باعث سنباده ها رو نرمتر عاقبت هم رود سنگ. این هم یه نوع شجر هستی، شجر سیاه هستیش که همراه با کوارس این کیفیت رو برداشتن نداره. بیان اینجا این نوع گفته بحث جلا شد خودش. بیان این اصلا سطح شکستن عقیق رو ببینم اونجا چطور شکسته. فکر میکنی شیشه شکسته، یه حالت موجدار سنگ میشکنه. این از لحاظ سختی درجه سختیش حدوداً باید 7 باشه، یا 6 و 8 یا 7. بسیار عقیق آبداری داره. نه سبک سنگم از زمین خارج کن خودت تو دست. این سنگ فوق العاده آبداری. خب این هم گذاشتیم کنار، بعدا برمیگردیم ان شاء الله. سوالی هست بپرسم اونجا که
تو پرسیده بودن که من سنگ رو سگمنت زدم تا سگمنت 1500 هم رفته، اما بعد از اینکه سنگ رو میشودم که دیگه گرد و خاکش از روش بره، سگمنت از روش بره، باز یه خورده حالت کدیدی میگیره به خودش. تو سنگ سگمنت که نباید 1500 به سگمنت بزنن. مگه چطور سنگی بوده عمو جان؟ سنگشون نگفتن تا سگمنت 1500. نه برعکس اونجا باز سنباده رو شما تعدادش رو زیاد کنی. سگمنت اگر که 2 تا هم باشه ایرادی نداره. بعضی سنگا اصلا با یک سگمنت نرم مثل 400 در میان. 400 دیگه آخر کارتون باشه. سگمنت نرم جای سنباده رو میگیره عمو جان، باعث میشه سنگ کدر به نظر بیاد، چون سگمنت همش با آب کار میشه. شما سنباده رو تا 800 میرین، سگمنت رو رفته تا 1500. این درست نیست عمو جان، این نمیتونه درست باشه. باید سگمنت رو یا الله سگمنت رو عمو جان باید تا 400 بیشتر استفاده نکنن تو سنگای نیمه قیمتی مثل عقیق. حالا موارد خاصی هستش استفاده کردنش مشکلی نداره، ولی مواردی که مثلا شما برای عقیق تا 400 دیگه نهایت استفاده کنین، از اونجا به بعد بیان از سنباده ها بگیرین اگر میخوان سنگ کدر نشه. و یکی هم که تو سنباده ها از آب استفاده نکنین دوستان. قبلا که من خودم زمان آموزش خودم بود تو فنی حرفه‌ای، به ما آموزش داده بودن که سنباده رو با آب بزنیم عمو جان. بعد میفهمیدیم که چرا این سنگا حالتی دارن که جلاشون برجسته نیست. مدت‌ها پی قضیه بودم و از این طرف از اون طرف هی سوال میکردم که چرا این سنگا اون جلایی که ما مثلا توی سنگ‌های مثلا پشت ویترین‌های مغازه مثلا یک شهر مختلف مثلا میبینیم، اینجا اونجوری در نمیاد. خب اینجا اونجوری در نمیاد. بعدا متوجه شدیم که اونا سنباده رو خوش میزنن و این مناطق ما سنباده رو حالتی که به سنباده آب میزنن. بعدا که منطقه دیگه سنباده رو خشک استفاده کردن، این جوری شد که سنگا جلای خوبی پیدا کرد. یه لحظه فیلمو قطع کن که من با اینا خب نه سلام، چه میکنه؟ خوبه؟ سرکیبه؟ باش مانم، سلامت بشه. خوبه؟ سالمه؟ باش مانم. سلام آقا، چطوره؟ خوبه؟ سرکیبه؟ سالمه؟ کجا سی سنگ بوده که کیسه سنگت؟ خب هر موقع حدید تجمع کرده؟ حدید تجمع کرده؟ حدیدی چی؟ او سنگو سیاه که خیلی جلوتر عمو جان. یا این سنگ دیگه تک رنگ شده عمو جان، یا تک رنگ شد، یعنی دیگه اینو بهش میگن جاسپر. جاسپر سنگیه که نور از خودش عبور نمیده. آره تری هم روش جام شده ولی کلا سنگ ماته دیگه، یعنی حالتی که نور عبور نمیده از خودش. اینم اگه همون یه بکنید اینجا بذارید اینم همینجوری که چوپونایی که قبلا توی مناطق می اومدیم دیده مثلا ما چی جمع میکنیم، سنگ جمع میکنیم، علاقه‌مند شده گفته منم جمع کنم. ببین سنگاشون رو همین تپه ریخته. ببین جلوتر عمو جان، ببین چه سنگایی رو دوست عزیزمون جمع کردن. یا یه تیکه آبی یاسی هستش، حالا دیگه آبی همینجوری فهمیده که مثلا بر اساسه که نگاه میکرده فهمیده که مثلا چی طور باید جمع کنه سنگو، چه سبک سنگایی رو باید جمع کنه. یا تیکه عقیق کبود و چون نمیتونسته اینا رو با خودش ببره رو همین تپه ریخته. به من میگه برو نگاش کن ببین چیزی هستش وسط سنگا هست. سنگاش هر کدوم جمع کرده عمو جان خب یعنی بی ارزش نیست هیچ کدوم از سنگایی که جمع بردن دارن. آره اینا ارزش بردن داشته ولی خب چون پیرن دیگه اینا نمیتونن عمو جان سنگا رو خوش هم کنن. یکی از مسائلی که آسیب جدی میزنه حمل سنگاست به پای وسیله نقلیه. یا این تیکه رو که جمع کرده نگاه کن عمو جان، بین آب بزن اصلا. همینجوری هم راش کرده تو تلیت نمیتونه. یا یه توپی کامل هم جمع کرده. خب یه توپی دیگه کامل. الان شما مثلا با آقای میگین تو خراسان سنگا رو زمین ریخته، نه عمو جان اونجوری هم نیست.
تو بعضی مناطق سنگ داره، بعضی از مناطق من رفتم کیلومترها با آقا مصطفی قدیم رفتیم جستجو میکردیم اصلا سنگی نیست. یعنی مناطقی هستش که اصلا شما هر چی هم برین شاید 50 کیلومتر رو منطقه رو جاش رو عوض کنین نتونین به سنگ برسین. تو مناطق خاصی هستش که دچار دگرگونی شده. خب سنگ های این دوست عزیزمون که گله‌دار هستن اینجا ها، یکیش عمو جان یعنی جوری بوده که با نگاه کردن این عقه خرمایی رو داشته باشم، با نگاه کردن هم تونسته شجر هم داشت. درختی داره. آره درختی نه، با نگاه کردن هم حتی تونستن دوستان این آماتیس بوده بستتش نه، تونستن جدا کنن. امیدوارم موفق باشن دوستانمون که این شکار رو با دیدن ما که مثلا اینجا راه رفتیم متوجه هستن که چه سبک سنگی رو باید جمع کنن. سنگایی که از لحاظ نوردهی و رنگ طیف رنگی خوبی داشته باشن جز سنگای قیمتی و نیمه قیمتی هم اونجا محسوب میشن. یعنی شما مثلا یک سنگ رو ببینید مثل فیروزه نور ازش عبور نمیکنه، ولی جز سنگای نیمه قیمتی خوب هستش. یعنی به خاطر رنگش، به خاطر رنگی که داره خیلی خوبه. یه سنگ رو میبینین که شما مثلا نور عبور میده مثل ژیپس، ولی اصلا به درد چی نمیخوره. نورم با او که نورم از خودش عبور میده. عمو جان این میشه گفت یکی از زیباترین سنگایی که تاولی مشکی خرمایی. خب این سنگو بردارین که بعدن چون تیکه کوچیکی هستش احتمال است که فراموش بشه. خب در مورد چی صحبت میکردیم عمو جان؟ آره سنگایی که نورم رد نمیکنن، نور رد میکنن مثل ژیپس، اینا ممکنه بی ارزش باشن. این نه، این چیز خاصی نبوده عمو جان. و این که شما یک سنگ نور رد بکنه و یک سنگ نور رد نکنه دلیل بر چیش نیست، ولی درجه سختی سنگ یک زیبایی خاصی تو سنگ هستش. شما الان میبینید سنگای شجر، سنگای مثلا شجر هستن در صورتی که شجر یک نوع ناخالصی در داخل سنگ، یعنی سنگ از حالت خلوص خارجه. سنگ یک شکل و اشکال خاصی، اینو میش میگن یک سنگی که مثلا دارای اشکال خاص هستش، به خاطر خاص بودن اون اشکال قیمت جز سنگای قیمتی محسوب میشه. و الا مثلا شما عقیق اگر خلوص بالایی داشته باشه ممکنه قیمت کمتری نسبت به شجر داشته باشه. اون به خاطر مسئله زیبایی سنگ هستش، یه مورد خاص تو سنگ هستش مثل یه درخت. خب این بر کیفیت باز قیمت گذاریش تاثیر داره. خب در مورد شجرها میخواستم عمو جان صحبت کنم. عمو جان به چه نوع سنگای ما میگیم شجر؟ حالا این چیایی هستش که بچه‌های منطقه خودشون برای خودشون شجرها هستش. شجر درختی، شجر درختی یعنی پایه سنگ مثل یک درخت. شما اون درخت گز رو میبینین حالت پروبال داره، یعنی پروبال سنگ سمت و سوی سنگ مشخصه. صبر کن بیا اینجا، بیا اینجا عمو جان من بگم که یعنی یا مثلا این رو شما یه درخت فرض کنین، این تیکه شاخه رو یه درخت فرض کنین. این تیکهش بیا ببر جلوتر، بیا فیلمو. این رو یه درخت فرض کنین، میبینین مثلا پایه، مثلا پایه های کوچیکتر، چوبای وسط قشنگ حالتی که یک درخت رو مشخص میکنه. اینو بهش میگن شجر تک درخت. اگر چندین جا کنار هم دیگه از این اشکال شجر مانند کنار شجر مشخص باشه، کنار هم دیگه باشن، بهش میگن منظره عمو جان. وقتی که این اشکال شکل خاصی ندارن عمو جان، شکل خاصی نیست، از همین پایین سنگ، از این سمت سنگ، از اون سمت سنگ، سنگ تشکیل شده اومده داخل سنگ، ناخالصی اومده داخل سنگ و مثلا حال یک اشکالی رو تو سنگ
ایجاد کرده. اینو بهش میگن شجر دریایی. از کجا اینو نشأت میگیره این اسم؟ به خاطر مثل جلبکایی که از کف اقیانوس‌ها میان بالا، حالت پراکندگی دارن، با موجای آب این طرف اون طرف، این همون حالت رو تداعی میکنه برای دوستان و بهش میگن شجر دریایی. شجرهای خزه‌ای معمولا نزدیکترین شجرها هستن به جاسپر، یعنی نه سنگ جاسپره نه شجر منظره هستش، فضای خالی، همه جا متفاوت نیست، همه جا یکسانه، مثل خزه که روی سنگ تشکیل میشه بهش میگن، اون سنگو بهش میگن شجر خزه‌ای. و سنگی که یک دست شده باشه همون دیگه کلا رنگ یک دست شده و نورم عبور نمیده. بیان اینجا سنگ یک دسته همون جان، بدون آب زدن هستش، سنگ یک دسته همون جان، نه رنگ اضاف شده نه هیچی به گوشه کنارش اضاف نشده و تری هم روش مثلا نیست. اینو بهش میگن جاسپر. سنگایی که نور عبور نمیدن جود جاسپر رده بندی میشن. حالا تو رده بندی عقیق، سنگایی که برای نور عبور نمیدن از خودشون، اینا موارد استفادهشون، بیان اینجا موارد استفاده اینا کجا میتونه باشه؟ این یه عقیق خوب، اون تیکه بالا رو دیدین اونجا؟ نیا این تیکه دقیق مثل همون سنگ همون جان. این سنگا تو رودخونه ها تیکه تیکه میشن برای سر فرسایش. و چه مواردی ما شما از سنگ‌ها استفاده میکنین که نور رد نمیکنه؟ زمانی که شما بالا بحثی که مثلا حالت مورد استفاده سنگ‌ها، یکی مواردش استفاده سنگ‌هایی که نور رد نمیکنن. سنگ‌هایی که نور رد نمیکنن تو عقیق و اینا معمولا برای کار کاروینگ و کارهایی که میخوان کارهای فخ باش انجام بدن. تو جاسپرها سنگ‌های سخت‌تری هستن. و یکی همین که به کسایی که ترس دارن، جایی میرن ترس دارن و احتیاج به شجاعت بیشتری دارن، همون جان معمولا سنگایی که نور رد نمیکنن. حالا هر سنگی میخواد باشه که از خانواده سنگای قیمتی باشه که نور رد نمیکنن. اینا معمولا برای افرادی که یه خورده ترس و دلهره و اینا تو دلشون هستش مفیدتر هستش. و سنگایی که نور رد میکنن برای جذب خوبه. سنگای مثل عقیق که نور رد میکنن برای جذب خوبه. حالا جذب هر نوعش ممکنه باشه، مثلا جذب پول باشه، جذب عشق باشه، جذب انواع مختلفه. برای جذب و مهر و عاطفه و رزق و روزی خیلی خوبه اینا. هر سنگ مورد استفاده خاص خودشو ممکنه داشته باشه همونجا. چنانچه شما سنگ ماه تولد یا سنگ خودتون، حالا من به سنگ ماه تولد که زیاد چی ندارم، ولی سنگ خودتون رو پیدا کنین، شاید بتونین ازش انرژی مورد نیاز بدنتون رو، انرژی روحانی مورد نیاز بدنتون از سنگ به دست بیارین. ولی بعضی سنگ‌ها مثلا برای مصارف دیگه ممکن استفاده بشه همونجان. یکی از مصارف استفاده حکاکی رو سنگ، چون پایداری رو سنگ سور سنگ‌ها معمولا زیاده و برای حکاکی هم مورد استفاده داره که استفاده میشه. الان هم هستش رو انگشترها آیات و اذکاری که رو انگشترها می نویسن رو عقیق خیلی پایداره. دیگه اگر سوال دیگه هستیش عمو جان که ذهنتو درگیر کرده، آره بعضی میگن که آیا گرونترین سنگ ها این گرونترین سنگ ها انرژی بیشتری دارن؟ نه، گرونترین سنگ ها دلیلش این نیست که انرژی بیشتری دارن. اونا بر اثر کمیاب بودن، یا ممکنه یه سنگ خیلی ساده خیلی انرژی بیشتری داشته باشه تا یک سنگ مثل الماس مثلا با قیمت بسیار بالا. بستگی داره که کدوم سنگ برای انسان خوب باشه. اینو باید توجه داشته باشه. ممکنه دوستان هنوز مثلا متوجه ما نباشیم، هممون مثلا نباشیم این سنگ‌ها چه انرژی میتونن داشته باشن و فقط برای زیبایی استفاده کنیم. ولی علم آینده خواهد تونست عمو جان. فکر کنم علم آینده بتونه راهی برای گرفتن انرژی از کریستال‌های کوارتز پیدا کنه و برای مصارف درمانی ازش استفاده کنه. حالا من این نظر من هستش، ممکنه درست باشه ممکنه نباشه، ولی من به نظرم آینده علم خواهد تونست انرژی که در سنگ ها هستش و نهفته هستش
رو بتونه برای درمان حداقل یا مصارف دیگه از سنگ‌ها استخراج کنه. از قدیم هم سنگ‌ها عمو جان جنبه درمانی داشتن. شما سنگ خونو، همین سنگ هماتیت یا سنگ حدیدو از قبلا برای کسایی که کم خونی داشتن استفاده میکردن عمو جان. برای حجامت از سنگ حدید استفاده میکردن، برای کسایی که خانم بودن سنگ حدید استفاده میکردن که دچار کمخونی شدید نشن. و سنگ‌های مثل عقیق و از قدیم برای دفع انواع موجوداتی که مثلا میتونن به انسان آسیب بزنن، چه از انس باشه چه از موجودات دیگه، استفاده میکردن. خصوصا اگر روش از کاری نوشته شده باشه برای جذب ثروت هم ازش استفاده میشه و انواع مصارف دیگه که برای سنگ ها هستش. الان که اصلا جنبه زینتی سنگ ها بالاتر از جنبه معنوی سنگ هاست. شما الان ببینید شجرها که نوع ناخالصی در سنگ محسوب میشن قیمت بالاتری نسبت به سنگ های خلوص بالای عقیق دارن، ولی تو فیروزه اینجور نیست هنوز. حالا خدا شکر هنوز فیروزه های خالص قیمت بالاتری دارن. خب عمو جان این تیکه رو بریم عمو جان. این تیکه فکر کنم آب یه خورده بیشتر هستش، آب زده. ببین اینجا عمو جان، یا یه تیکه کوارتز هست عمو جان. یه رو دستت بگه خودت فیلمشو بگی که هنوز سرماخوردگی، یعنی با سربالایی میرم نفس میزنم عمو جان. امروز هم روز کاری آقا مشتبه بود ولی ما نتونستیم روز تعطیل بریم فیلم بگیریم. این هم تیکه عقیق است. کوارتز از لحاظ درمانی جنبه ارشدیت داره عمو جان. یعنی یه درجه از خلوص بالاتر. یک ببین اینجا این هم یه تیکه عقیق هستش. بابا قوری هم هستش. اتفاقا یه تیکه بابا قوری کوچیکو داره. از لحاظ انرژی کوارتز از عقیق جلوتر هستش. بیان اینجا هم جان این تیکه کوارتز توپی هستش. یا این توپی های عقیق والا نه، بعضی دوستان من دیدم میرن مثلا داخل طبیعت سنگایی که اینجوری هستش که کوارتز در میاد. دیدی داخل توپی هست، این نصف توپی هستش کوارتز در اومده. بعد اینا رو مثلا میبرن پرتش میکنن دیگه بیرون. این سنگا رو اگر پولیش بزنن برای سنگای ماساژ خوبه. یکی هم لازم نیست که شما مثلا برای پایه سنگ از چوب استفاده کنین. از خود همین سنگایی که خیلی هم اردونن که شما به اینا میگین سنگای دورریز که داخلش کوارتز در اومده، کوارتز فشرده در اومده، شما بهش میگین سنگای دورریز. چرا همین سنگا رو دوستان استفاده نکنن؟ همین سنگا رو مثل چوب حالت رزین روش بزنن، خیلی زیباتر در میاد از چوب. و خودش هم سنگ هستش دیگه، خودش هم یک خاصیتی داره اونجا. بیاین اینجا این سنگ حدید هستش. یا این سنگ حدیده. از مشخصات حدید اینه که عمو جان به مز بیا اینجا. من چند روز سرماخوردگی داشتم، هنوز عوارضش هست. یعنی این سنگ درجه سخت. حالا میبین رنگ قرمز. اینو با شاب سنگ دوستان اشتباه نگیرن. این سنگ خیلی با شاب سنگ اشتباه گرفته میشه. ببین تو دستت بگیرش عمو جان. 2 برابر سنگ معمولی وزنش هستش، ولی همونجا میخواین تستش کنین روی یک سنگ سخت‌تر. درجه سختیش 5. روی سنگ سخت‌تر بکشینش، باید رنگ قرمز اگر پسات شاب سنگ ملتفی عمو جان حدید هستش. بیشتر عکسایی که شما گاهن برای من میفرستی عمو جان که من ببینم اونا حدید هستش. حدیدا انواع مختلفی دارن. این که بعضی دوستان میگن گفتن حدید سینی. حدید سینی همون حدید چینی هستش عمو جان. چون از چین می اومده تو حروف عربی گ نیست عمو جان.
از قدیم مرسوم شده به حروف به حدید سینی و حدید چینی هستش همونجا. حدیدا قسمتی چین میاد و قسمتی هم خود خاک ایران که این مناطق ما و قم داره. فقط تو قسمت های هم مشهد ممکن احتمالش هست که هست، یعنی احتمال هست که اونجا داشته باشه حدید خوب، ولی حدید منطقه ما بهتر هستش. این سنگ خاصیت از لحاظ من خاصیت عجیبی داره، کم هم پیدا میشه، خیلی کم. یعنی شما صبح تا شب و توی کوه را برین، ببین اینجا صبح تا شب توی کوه را برین 1 کیلو 1.5 کیلو نمیشه بیشتر از اینا پیدا کرد. توی این مناطق کمه ولی هستش، خیلی هم جلوپذیر خوبی داره برای رزق و روزی و همه چیز. سنگ برای کسایی که اومد داشته باشه، این سنگ زرده همونجا نه، خیلی خوب هستش. خب عمو جان، هر موقع میدونی که بیان اینجا. اینم یه دونه سنگه، اینم یه دونه. چرا ما رنگ قهوه‌ای رو ما قهوه‌ای رو از تو طبیعت کم جمع میکنیم عمو جان؟ نشون بده که قهوه‌ای یکی که ما میگیم رنگ تو جذبه داره تو چی، رنگ قهوه‌ای ما معمولا جمع نمیکنیم. رنگ قهوه‌ای به خاطر رنگ مرده ای هستش. رنگ زنده داریم، رنگ‌های مرده. رنگ‌های زنده مثل رنگ‌های زرد زننده، قرمز و رنگ قهوه‌ای جز رنگ‌های مرده محسوب میشه و چندان جذابیتی نداره برای بیننده. به خاطر معمولا ما سنگ قهوه‌ای جمع نمی‌کنیم. بیان اینجا سنگو که میخوان برای زیبایی یا مصارف اینا استفاده کنن، باید بیننده با دیدنش حالت شادی بگیره به خودش. سنگ حدید عمو جان، تو فیلم‌های قبلی هم گفتن، در مورد حدید صحبت کردم. سنگ حدید برای کسایی که میخوان مثلا تو جنگی برن، حفاظت در مقابل آسیبا، خیلی خوبه. و یک دعا از کار خاصی هستش که روش می نویسن که برای مصارف خاص‌تر مخواسته باشن ازش استفاده کنن. جنبه درمانیش هم که گفتم برای کمخونی و کسایی که حالت سردرد دارن و تکرر ادرار، سنگ حدید خوبه. معرفی امروز بیشتر بر جای پایش استوار شد که معرفی سنگ‌های قیمتی شد، هرچند به صورت کامل نبود، ولی در حد تجربیات خودمون به دوستان اطلاعاتی دادیم. بیان اینجا این سنگ، یا همونجا این سنگ‌ها رو که می‌بینید، اینا هرزمین سنگ‌های چی تشکیل شدن؟ یا دو نمونه سنگ اینجا هستش. اینا هر دو سنگ کربنات کلسیومن، ولی از نوع سنگ‌های تخریبی که بعداً تخریب شدن. کنگلومرا هستش اینا عمو جان، ولی نوع سنگش کربنات کلسیوم هستش. چون کنگلومرا میتونن همه چیزو تو خودشون بگیرن. سنگی که از غلط زدن به وجود میاد با یک سیمان، مثلا یک توده گل در حال غلط، همه سنگا رو با خودش برمیداره. ممکنه یه تیکه حدید، یه تیکه عقیق، اصلا یه تیکه زمرد وسط اونا باشه. وسط اونا همه چی امکان داره. هر چی که تو اون مناطق باشه که از اونجا تخریب شده و اومده به محیط پایینتر، احتمالش هست که وسط سنگ کنگلومرا هم این موارد عمو جان باشه. این تیکه کلسیته عمو جان. خب این تیکه کلا کلسیته. حالا نظر من به اینه کلسیت معمولا با چی خط برمیداره؟ آره کلسیت عمو جان. این کلسیته. خب امیدوارم دوستان از شکار امروز لذت برده باشن و همچین شکارهایی رو تو طبیعت تجربه کنن. شما یک رودخونه رفتین، دلیل سنگ نداشت دلیل نیست که رودخونه بعدی نداشته باشه. شما یک فواصلی رو تموم کنین، اولم از رودخونه ها شروع کنین، شما به سرمبدأ هدف خواهین رسید ان شاء الله. موفق باشین.